میدونستید یقه های بلیتی دار جز اون مدل هایی هستن که حتی خیاط های حرفه‌ای موقع دوختش ممکنه با چالش روبرو بشن. اما امروز توی این آموزش شما یاد میگیرید یک یقه بلیتی آمریکایی خاص و جذاب مثل مدل پشت سرم رو خیلی راحت و بدون دردسر بدوزید، جوری که همه فکر کنن کار یک خیاط حرفه‌ایه. سلام، من مرضیه هستم. به کارگاه کوچیک من خیلی خوش اومدین. برای دیدن این آموزش جذاب تا انتها همراه من باشید. این مدل بلیتی یقه آمریکایی رو که خیلی هم ترند شده، شما میتونید روی انواع الگوهای بالاتنه مدل سازیش رو انجام بدین و بدوزین. من از الگوی بدون پنس مولر استفاده کردم. برای سایزهای تا 42 از الگوی بدون پنس مولر میشه استفاده کرد. سایزهای 42 به بالا از الگوی بدون پنس اصلاح شده مولر که آموزش هر دو رو توی کانال گذاشتم میتونید استفاده بکنید. برای آستینش من از الگوی آستین پنسدار استفاده کردم. ببینید الگوی اساسم الگوی بدون پنسه، الگوی آستینم الگوی آستین پنسداره. چرا این کار کردم؟ چون الگوهایی که برای آستین الگوی بدون پنس کشیده میشه، الگوهای آستینشون حلقه آستین دقیقاً هم اندازه حلقه تنه است و آستین هیچ خوردی نمیخوره و چفت میشه به تنه. اینجور آستین ها بیشتر مناسب لباس های خیلی راحت مثل تیشرت ها و یا لباس های خواب هستن. برای یک شمیز یا یک تونیک شما بهتر الگوی استفاده کنین که هلال حلقه آستینتون از حلقه تنه پشت و جلو حداقل 3 سانتی بیشتر باشه که شما بتونید اون مقدار رو خورد بدین و آستین سوار بر تنه بشه و ایستایی خیلی زیباتری پیدا بکنه. علاوه بر این شما میتونید از سایر الگوهای رگالی یا حتی الگوهای پنسدار برای این مدل استفاده کنید. محدودیتی توی الگوی بالاتنه ندارید. فقط توجه کنید اگر از الگوی پنسدار استفاده میکنین و شما پنس زیر حلقه یا پنس کمفور دارین، طراحی هاتون رو نرسیده به این پنس انجام بدین. جوری نباشه که طراحیتون با پنستون برخورد پیدا کنه. خب برای شروع کار میام و گوشه گردن رو به اندازه 1 سانتی متر باز میکنم. ببینیم بلیتی ما بلیتی یقه آمریکاییه. اگر که دقیقاً طراحیمون از بیخ گردن باشه، موقعی که این یقه برگشت پیدا میکنه ممکنه به گوشه های گردن برخورد بکنه و گردن رو اذیت کنه. من 1 سانتی متر گوشه گردن رو آزاد میکنم. خب حالا میخوام بلندی این بلیتی رو طراحی کنم. بلندی این بلیتی دل بخواهه میتونه زیر خط سینه یا حتی بالاتر از خط سینه باشه. من 5 سانتی متر پایینتر از خط سینه اومدم و طراحیم رو از اینجا شروع کردم. شما میتونید حتی بالاتر از خط سینه این طراحی رو در نظر بگیرید، ولی طبق مدل های مختلفی که من آنالیز کردم اون بلیتی که زیر خط سینه زیباییش بیشتره. پس 5 سانتی متر از خط سینه پایین اومدم و طراحیم رو شروع میکنم. از این علامت 5 سانتی متر به اندازه 6 الی 8 سانتی متر به اندازه 2 برابر پهنای بلیتیتون بیرون میرید و علامت میزنید. یعنی اگر 6 سانتی متر بیرون رفتین، بلیتی شما پهناش میشه 12 سانتی متر. حالا ببینید شما با توجه به سایزتون و اندامتون کدوم عدد براتون مناسب تره. من به اندازه 8 سانتی متر به سمت بیرون و 8 سانتی متر آینه ایش رو به سمت داخل اومدم. آینه یعنی چی؟ یعنی اینجا من زاویه 90 درجه دارم. این خط به صورت خط کج نیست، به صورت یک خط صافه. پس از اینجا تا اینجا میشه 6 تا 8 سانتی متر. از اینجا تا اینجا هم 6 الی 8 سانتی متر که من عدد 8 رو انتخاب کردم. از انتهای این علامت وصل میکنم به گوشه گردن. از انتهای این علامت هم وصل میکنم به این گوشه گردنی که باز کردم. به این صورت. حالا میام این خط مورب رو اندازه میزنم. هر چقدر که بود تقسیم بر 3 میکنم. 1/3 رو از سمت بالا پایین میام. الان این خط برای من 30 سانته. 1/3 میشه 10 سانت. از قسمت بالا 10 سانت پایین اومدم و به صورت گونیایی باز قاعده گونیا رو میذارم روی این خط مورب و یک خط صاف میکشم. این خط صاف بین 12 تا 14 سانتی متر میتونه باشه. خب حالا کی 12، کی 13، کی 14 یا اصلا آیا میشه کمتر یا بیشتر هم بود که در ادامه همه اینها رو براتون توضیح میدم. ابتدا طراحی یقه رو تمام میکنم. خب حالا از این گوشه به اینجا و بعد به اینجا وصل میکنم.
خب حالا ببینیم که این عدد 12 تا 14 کدومش مناسب تره برای لباس ما. ببینیم موقعی که یقه رو دوختیم از این خط مورب، از این خطی که علامت میزنم، یقه برگشت میخوره میاد به سمت تنه. شما میتونید همین ابتدای کار موقع طراحی مشخص کنید این برگشت یقه‌تون، این قسمت مثلثی وقتی برمیگرده میاد سمت یقه کجا قرار میگیره. همین خط قرمز رنگ رو امتدادش میدم باز به صورت آینه‌ای و عمود، یعنی اینجا زاویه 90 درجه دارم، این رو امتدادش میدم. هر چقدر اینجا علامت زدم اینجا هم پیدا میکنم. مثلا من 12 علامت زدم، اینجا هم 12 رو پیدا میکنم. خب این علامت به من میگه وقتی که یقه رو من از این قسمت تا کردم و برگردوندم، تیزی یقه من میفته اینجا، انتهای یقه من اینجاست. خب یه نفر میگه نه من دوست دارم یک مقدار بیاد پایین تر، میگه مثلا دوست دارم یقه من اینجا بیاد. خب این رو اندازه میزنه، این خط سبز رنگ رو همون مقدار رو بیرون میره. پس شما با قرینه کردن و با آینه‌ای کردن یقتون، این برگشت یقتون متوجه میشین که نتیجه نهایی یقه کجا میفته. مثلا من اگر این خط قرمز رنگ رو امتداد میدادم تا 14 سانتی متر، من 12 در نظر گرفتم، تا 14 سانتی متر اینجا میافتاد، این تیزی یقه من اینجا میافتاد. من دوست نداشتم تیزی یقم نزدیک حلقه آستینم باشه. اصلا شاید ممکنه که شما دوست داشته باشین اینجا بیفته، دوست داشته باشین یک یقه آمریکایی کوچیک و باریک داشته باشین، دارین برای یک فردی این لباس رو میدوزین که جسه کوچیکی داره. خب این رو اینجا رو مشخص میکنید، میگین میخوام برگشت یقم اینجا باشه، این فاصله رو اندازه میزنین، آینه ایش رو به سمت بیرون میرید و محدوده یقتون رو مشخص میکنید. خب حالا یه سوال دیگه ممکنه پیش بیاد که چرا برای این یقه لقه گرفته نشد؟ مگه ما اینجا خط شکست نداریم؟ مگه نه اینکه هر وقت خط شکست داریم ما لقه میگیریم؟ اولین نکته‌ای که هست این که من این یقه رو برای یک الگوی بدون پنس طراحی کردم. الگوی بدون پنسی که آزادی نسبتا خوبی داره. من به 1/4 دور باسم و دور کمرم به اندازه 2.5 سانت آزادی دارم. ما لقه ها رو در الگوهایی میگیریم که یک مقدار حالت اندامی و جذب داره. قرار فرم بدن توی اون لباس مشخص بشه. اگر لقه نگیریم یقه به سمت بالا میپره. توی الگوهای آزاد، توی لباسهای جلو باز ما معمولا لقه نمیگیریم. حالا ممکنه بگید خب من دارم از الگوی پنسدار استفاده میکنم، من چه کار بکنم؟ من مثلا پنس زیر سینه دارم یا پنس کنفور دارم، من باید چه کار بکنم؟ ما زمان لقه میگیریم که یک بخشی از یقه رو با خط شکست حذف میکنیم. ببینیم به فرض مثال شما میخواین یک یقه انگلیسی طراحی بکنید، میاد از گوشه گردن بازی یقه رو فرض کنید تا اینجا در نظر میگیرید. این خط مشکی رنگ بازی یقه است. خب این قسمت دورریز میشه و حذف میشه. شما باید برای این خط شکست لقی بگیرید، پنس لقی بگیرید. چرا؟ چون بخشی از الگوی شما برش خورده شد و دور ریخته شد. اما توی این بیلیتی درسته که ما خط شکست داریم ولی چیزی از الگو حذف نمیشه. ما همین الگوی بیلیتی رو جدا میکنیم، روی پارچه دیگه میندازیم و مجدد دوباره وصلش میکنیم به یقه. چیزی از یقه حذف نمیشه که من بخوام ازش لقی بگیرم. حتی این فضا هم تازه داره اضافه تر میشه به محدوده الگوی من. پس اصلا نیازی به لقی نداره. شما باید فلسفه لقی رو بدونید، ببینید لقی ها چه زمانی استفاده میشن که هر خط شکستی رو دیدین فکر نکنین احتیاج به لقی داره. خب این رو من پاک کنم. خب این الگوی بیلیتی از این قسمت برش میخوره، این قسمت هم برش میخوره، کلا این الگو جدا میشه. نکته دیگه ای که موقع طراحی قسمت تیزی یقه آمریکاییتون باید در نظر بگیرید اینه که ببینید اتصال این نقطه به این نقطه. شما وقتی این الگو رو برش زدین، این تکه رو جدا کردین، این قسمت روی دلای بسته میفته. حالا شما فرض کن میخوای این یقت رو خیلی بلند کنی، میگی من حتی تو بعضی از مدل ها این بیلیتیه از حلقه هم میزنه بیرون، یعنی وقتی که لباس دوخته شد نوک‌های بیلیتی، نوک‌های این یقه آمریکایی زده بیرون. تو خیلی از پالتوها شما میبینید که یک یقه آمریکایی یا حتی مثلا یقه انگلیسی خیلی پهنیه، تیزی‌هاش از این قسمت حلقه میزنه بیرون. خب من این رو امتداد میدم، مثلا میگم 18 سانتی متر، به فرض مثال این رو 18 سانتی متر امتداد دادم.
از این بالا وصل میکنم به این گوشه، از اینجا هم وصل میکنم به این گوشه به پایین. خب فرم بلیتی رو ببینید، این فرم مشکی رو ببینید. ببینید این خط چقدر شیبش زیاده. ما میخوایم این خط رو روی دلای بسته بندازیم. اگر این خط شیبش خیلی زیاد باشه، زمانی که این رو روی دلای بسته میندازیم کل بلیتتون میفته توی اوریب پارچه. در این حالت هم بلیتی روی اوریب پارچه میفته، ولی خب کمتره. میتونیم با لایه‌ای که بهش میزنیم و با تکنیک‌های دوختی که رعایت میکنیم این کشش رو بگیریم. ولی وقتی انقدر توی اوریب قرار میگیره، انقدر کجه بلیتی شما، دوختش یک مقدار براتون ممکنه سخت بشه. پس اگر اومدین این قسمت رو زیاد کردین، خب این پهنای بلیتیتون رو هم به نسبت بالا بیشتر بکنید که وقتی که این دوتا رو به هم دیگه وصل کردین، الان دیگه یک خطی باشه که حالا باز این خط دوم شیبش کمتره، زیبایی یقتون هم بیشتر میشه. پس به این تنظیمات و به این نکات توجه کنین. اگر که اومدین یک زل رو زیاد کردین، حواستون باشه به جای دیگه از بلیتیتون و به جای دیگه از طراحیتون آسیب وارد نشه. خب من این بلیتی رو دور تا دورش رو قیچی میکنم. قبلش شما نیازه که برای قسمت الگوی پشتتون هم فقط یک سجاف طراحی بکنین. همون میزانی که قسمت یقه جلو رو آزاد کردم 1 سانت، اینجا هم 1 سانت رو آزاد میکنم. این قسمت دور ریز میشه. از این قسمتی که آزاد کردم به اندازه 6 الی 8 سانتی متر روی سرشانه داخل میشم، به اندازه 10 الی 12 سانتی متر پایین میام و هلال سجاف رو به این صورت طراحی میکنم. موقع طراحی هلال سجاف هم این قسمت ابتدایی اینجا زاویه 90 داشته باشه که وقتی که سجافتون رو برش زدین جلوی سجافتون نوکتیز در نیاد. از این قسمت سجاف یک کپی برمیدارید و روی دلای بسته، هم سجاف و هم قسمت بالا تنه پشت روی دلای بسته میفته. حالا مگر اینکه متراژ پارچه‌تون کم باشه و مجبور باشین روی دلای باز پارچه بندازین. خب برش بزنم بلیتی رو. الگو رو به این صورت داریم. این قسمت بلیتی گفتم روی دلای بسته قرار میگیره. قسمت مرکز جلوی لباستون یا خط سی افتون هم روی دلای بسته پارچه قرار میگیره. الگوها رو روی پارچه میندازیم، زاپاس 1 سانت میذاریم. از قسمت بلیتی 2 عدد احتیاج داریم روی دلای بسته پارچه. قسمت پایین و بالاش رو هم مشخص کنیم. اینجا میشه پایین بلیتی، اینجا میشه بالای بلیتی. موقعی که میخوایم این دوتا تکه رو به هم دیگه بدوزیم، برای اینکه دوختمون راحت تر باشه، بهتره که یک سری نقاط رو به عنوان نقاط موازنه مشخص کنیم که این نقاط موازنه موقع دوخت روی همدیگه قرار بگیرن. مثلا همین خط سینه اینجا میشه نقطه موازنه. میتونید بالاتر اینها رو به عنوان نقاط موازنه مشخص کنید. این خط مرکز هم که نقطه موازنه است که روی خط مرکز جلوی لباس قرار میگیره. این نقاط موازنه موقعی که پارچه رو الگو رو برش زدین رو یا با چرت یا با صابون علامت بزنید که موقع دوخت کارتون راحت باشه. برش میزنیم، زاپاس 1 سانت میذاریم، میریم برای دوخت. الگوها رو روی پارچه انداختم. نکات مهمش رو بهتون میگم. ببینید الگوی جلو رو وقتی که روی پارچه میندازیم و برش میزنیم، باید از قسمت رو، الان اینجا روی پارچه من هست، از قسمت رو بیام و این کادر رو مشخص بکنم. بهتره که داخلش رو خالی نکنیم. ببینیم ما توی الگو رو خالی کردیم ولی روی پارچه رو من خالی نمی کنم، چون پارچه من جنسش خیلی لطیفه، احتمال آسیب دیدن به پارچه خیلی زیاده. بهتون توصیه می کنم این قسمت داخل رو برش نزنید. بعدم وقتی بلیتی ها رو دوختیم اون موقع برش میزنیم. خب ببینید روی دلای بسته گذاشتم، برش زدم. حالا پارچه رو به رو می کنم، دوباره روی دلای بسته این کادر رو مشخص می کنم، چون قراره بلیتی ها از روی پارچه دوخته بشن. این نقاط موازنه رو که موقع الگو سازی بهتون گفتم خیلی مهمه، اینها رو مشخص میکنم. از قسمت داخل 1 سانت زاپاس دوخت میذارم. ببینید به این صورته. از قسمت داخل 1 سانت زاپاس دوخت گذاشتم، اینجا هم 1 سانت زاپاس دوخت گذاشتم. این قسمت اضافه است که بعداً برشش میزنم. همین ردها باید سمت مقابل هم بیفته به این صورت. یعنی من باید این کادر رو به صورت کامل روی پارچه اصلی لباسم داشته باشم. این قسمت هم نقاط موازنه رو مشخص میکنم. خط مرکز وسط رو هم مشخص میکنم.
پس این برای قسمت روی پارچه اصلی. حالا پشت پارچه رو از این قسمتی که قرار بلیتی دوخته بشه، از این خط بالایی تا حدوداً 4-5 سانتی متر پایین‌تر رو شما از قسمت پشت لایی بچسبونین. من همیشه توی دوخت بلیتی ها هم میگم اون محلی که قراره چرت خورده بشه بهتره که لایی زده بشه. من الان 2 سری لایی زدم، 2 لایه حریر پرشین زدم. ببینین این فضایی که قرار بلیتی توی این مدل بهش دوخته بشه یک فضای 16 سانتیه. ما 8 سانت از این ور اومدیم، 2 برابرش میشه 16 سانت. این فضا یک فضای 16 سانتیه. با بلیتی های باریک تفاوت داره. یک مقدار ظرافت کاری که داریم انجام میدیم رو باید بیشتر بکنیم تا این قسمت رو کش نیاریم. پس حتما لایی رو بچسبونید. این از نکته بالاتنه قسمت جلو. تکه های جلو رو ما این قسمت رو از الگوی قسمت جلو برش زدیم. این قسمت روی 2 لایه بسته میفته به این صورت. 1 سانت زاپاس دوخت میذاریم برای طرفینش و برش میزنیم. این نقاط موازنه رو حتما باید مشخص بکنیم و علامت بزنیم. حالا بعد من علامت میزنم. این سر بالا رو، این قسمت بالا رو مشخص کنید. اینجا پایینه، قسمتی که خط صاف داره این بالای الگو بود که از یقه در اومد. این قسمت بالا رو به اندازه زاپاس دوختی که گذاشتیم دوخت میکنیم. دوختش رو سبک میکنیم، به رو برمیگردونیم و نتیجه کار به این صورت میشه. 2 عدد احتیاج داشتیم دیگه، که برای سمت راست، که برای سمت چپ. ببینید من نقاط موازنه این قسمت رو با سوزن اینجا مشخص کردم. حالا از این درز وسطی که داریم، ببینید این درزی که قسمت جلوه، ما اینجا 1 سانت زاپاس دوخت باید میذاشتیم. این 1 سانت زاپاس دوخت رو از روی پارچه مشخص کردم تا زمانی که میخوام وصلش کنم به تنه اصلی خیلی دقیق بدونم میخوام چی رو به چی وصل بکنم. خب کارای این یکی تکه رو انجام میدم، میریم برای وصلش به تنه اصلی. خب شروع میکنیم به دوختن. نکته‌ای که فراموش کردم بگم، تکه هایی که برای بلیتی استفاده میکنین حتما باید لایی شده باشن. خب حالا من باید لایی رو از سمت روی پارچه بدوزم. میام و از قسمتی که درز باز دارم، ببینید این درز باز رو میام میذارم به این صورت. زاپاس دوخت رو مشخص کردم. اینجا نقاط موازنه رو روی همدیگه میذارم. اینجا علامت زدم، اینجا علامت زدم. قشنگ نقاط موازنه رو روی همدیگه فیکس میکنم. سوزن میزنم. از قسمت بالا من 1 سانت زاپاس دوخت دارم. حواسم هست که لبه این بلیتی دقیقاً لبه زاپاس دوختم باشه. سوزن هایی که میزنم باید حواسم باشه این زاپاس دوخت این قسمت دقیقاً روی زاپاس دوخت قسمت تنه باشه. کنترل میکنم، چک میکنم. وقتی که مطمئن شدم سوزن هام رو به صورت عمودی میزنم. به این صورت سوزن ها رو با فاصله کوتاه کوتاه با هم دیگه میزنم که اگر که توی دوختن پارچه رو خواستم کش بیارم، بلیتی رو خواستم کش بیارم، این سوزن از کششش جلوگیری کنه. خب سمت مقابل هم همینطور. ببینید این سمتی که 2 لایه باز داره باید به این سمت باشه، روی این لبه باشه. قشنگ کنترل میکنم که لبه بلیتی با اون قسمت بالا 1 سانت فاصله رو داشته باشه. خطوط موازنه روی هم دیگه باشن. وقتی که دارم فیکس میکنم این زاپاس دوختم دقیقاً روی زاپاس دوخت زیری باشه. تمام کارهایی که برای این سمت کردم برای اون سمتم انجام میدم، فیکسش میکنم، میریم پای چرخ برای دوختش. خب برای دوخت باید از بالا بدوزم بیام تا این قسمت. خب من از پایین میدوزم میرم به سمت بالا که کششی توی بلیتی ایجاد نکنم. همیشه برای که دوخت خیلی خوبی داشته باشین از این نقطه شروع نکنید به دوختن. سوزنتون رو بیارید 2-3 سانت بالاتر. من سوزن رو میارم بالاتر. سوزن رو میذارم توی چرخ. یه بخیه میام جلو. حالا برمیگردونم. سوزن توی پارچه قرار داره. برمیگردونم. حالا میدوزم این مسیر رو. وقتی که حرکتم رو به جلو باشه کنترل کردن دوختم خیلی راحت تره. خب باید تا اینجا رو بدوزم. یه بخیه دوختم، رسیدم به اون علامت. سوزن توی پارچه، برمیگردونم. حالا دستم رو به این صورت میذارم که اگر خوردی
توی مسیر دوختم ایجاد میشه این خردار رو کنترل بکنم. بعد تا انتها میدوزم. اون سمت رو هم به همین ترتیب میدوزم و میریم برای ادامه مراحل. به این صورت این دوتا بلیتی رو دوختم. حالا کنترل میکنم ببینم آیا از قسمت پشت این دوتا دوختی که من دارم انتهاشون روبروی همدیگه هستن یا نه. این خیلی مهمه این کنترل کردن. من یه خط صاف کشیدم دیدم هر دو دوختم انتهاشون روبروی همه. حالا باید اضافات بلیتی رو قیچی بکنم. از این انتهای دوختم حدوداً 3-4 سانتی متر بالا میام یه علامت میزنم. از اینجا هم همینطور میام بالا یه علامت میزنم. حالا اضافات بلیتی رو قیچی میکنم. خب چطوری قیچی کنم؟ میام از این قسمت شروع میکنم برش زدن به موازات همین لبه بلیتی. الان دیگه این قسمت تکه اضافه وسط دیگه از بین میره تا این علامتی که دارم. اینجا هم همینطور. اینجا هم به موازات این لبه برش میزنم. خب حالا این بلیتی رو میدم کنار. از اینجا یه چرت اوریب میزنم مثل همه بلیتی هایی که تا حالا دوختیم. تا کجا؟ تا بیخ دوختم. ببینم دوختم کجاست. قشنگ این رو میزنم کنار. بیخ دوخت میشه اینجا. ببینین قشنگ نخش پیداست. علامت میزنم. یه خط اوریب میکشم تا اینجایی که برش زدم. اینو قیچی میکنم. قشنگ تا بیخش. از پشت چک میکنم ببینم بیخ دوختم هست این برش یا نه. حتی اگه 1 میل هم با این دوخت فاصله داشته باشه برگشت کار شما کیس پیدا میکنه. این سمت هم همینطور. بلیتی رو میدم کنار. اینجا قشنگ نخ دوخت پیداست. اینجا رو علامت میزنم. این نخ دوخت میشه بیخ دوختم. یه خط اوریب میکشم تا اینجایی که برش زدم. این رو قیچی میکنم. حالا اضافات این قسمت رو دیگه میتونم دور ریز کنم. حتی میتونین از این خط پایینی هم برش بزنید. حالا بعد توی سردوز اضافات دیگهش از بین میره. خب این رو میدم به سمت داخل. به این صورت. توی این مرحله خیلی با دقت و حوصله کارتون رو انجام بدین که بتونید یه کار تمیز رو داشته باشین. اینجا رو سوزن میزنم. ببینیم پهنای این قسمت زیاده. باید همین الان اینجا رو سوزن بزنم. این پهنا رو که میخوام برگردونم اتو بکنم بتونم این کار رو انجام بدم. از پشت سوزن زدم. این رو برمیگردونم. یه اتو میزنم. قشنگ اینها رو باید فیکس بکنم. این دوتا لب به لب هم دیگه باشه. ببینید الان اینجوری نباید باشه. ببینید این فاصله رو. این نباید باشه. این رو قشنگ میذارم اینجا. یه اتو به این پهلوها میزنم. اتوی سردم رو میذارم. بچه این وسیله‌ای که دست منه رو میبینم که توی کامنت ها از من میپرسین. این اسمش کلاپره. یک اتوی چوبیه که کمک میکنه که حرارت از پارچه خارج بشه و حالت پرس پیدا بکنه. اتوکاری این قسمت رو که انجام دادم ببینین اینجا رو باید اول مطمئن باشم که این بلیتی ها سر جای خودشونن. این قسمت لبه پایین بلیتی یک خط صافه. اینجا رو میتونم چند تا سوزن بزنم به این صورت که تکون نخوره. حالا این رو برمیگردونم. ببینید لبه بلیتی رو همون جایی که هست بدون اینکه تغییرش بدم. ببینید من بر اساس تنظیمات اتویی اومدم دیدم و اینجا یک خط صافه. این گوشه ها هیچ کیسی نداره.
ممکنه که شما اصلا تو زاپاساتون یکیش 1 میل بیشتر، یکیش 1 میل کمتر باشه، پس نمیتونید بیایید این لبه پایین تنتون رو با لبه بلیتیتون مماس بکنید، مگه اینکه مطمئن باشین اندازه هایی که گرفتین کاملا دقیقه، پارچتون سر نخورده موقع برش، کاملا زاپاس های دوختتون هم اندازه هستن. ولی برای احتیاط این کاری که میگم رو بکنین، چون پهنای این بلیتی زیاده، نمیشه ریسک کرد و با روش های معمول دوختش. خب تنه رو میدم بالا، ببینین الان هر جایی که هست این رو فیکسش میکنم. ببینین من هر دو رو هم برای تنه پایین بلیتی و هم برای بلیتی هام یکسان زاپاس دوخت گذاشتم، ولی ببینید الان تا کردم این لبه پایین تره، پس نمیتونم بیام هر دوتا رو با هم دیگه لب به لب کنم. خب حالا میتونم اینا رو در بیارم. الان یه رده اتو هم دارم، این رده اتو رو میندازم با خودکار، پررنگش میکنم، میرم پای چرخ و شروع میکنم این مسیری رو که رد اتو افتاده رو میدوزم. ببینید از اینجا شروع میکنم دوختن، میام تا انتهای دوخت خیلی ساده. دوخت رو انجام دادم. ببینید دوختی که انجام میدین دقیقاً باید از این گوشه ها بگذره که در نهایت وقتی که کار رو برمیگردونین گوشه بلیتی لباستون شما هیچ کیسی وجود نداشته باشه. حالا باید فرم برگشت یقه آمریکایی رو به این بلیتی بدم. اینکه کدوم بخواد رو باشه کدوم زیر باشه رو همون اول باید تعیین می‌کردین. الان چون همیشه سمت راست به سمت چپ میاد، من توی خانم‌ها لباس خانم‌ها سمت راستی موقعی که دارین فیکسش می‌کنین، موقعی که دارین بلیتی‌ها رو برمیگردونین به سمت داخل، من سمت راستی رو روی سمت چپی گذاشتم که سمت راست رو باشه. خب این رو برمیگردونم از این گوشه به این گوشه، دو تا گوشه رو برمیگردونم، یه بخار از بالا بهش میدم، زیری رو دوباره از این گوشه به این گوشه. ببینید من از ضعیفترین جنس پارچه، این پارچه تنه اصلیم پارچه خیلی ضعیفیه، استفاده کردم. میخواستم بهتون نشون بدم که شما حتی با پارچه های خیلی ضعیف و ارزون قیمت هم میتونید یه کار سکه دار داشته باشین اگر که نکات دوختی رو بلد باشین و رعایت بکنید. خب از این گوشه تا این گوشه دقیقاً یه بخار از بالا میدم، به این صورت. در نهایت اگر این قسمت بالا اضافه داشتین اضافه رو میچینید، چون به خاطر زاپاس دوخت شما این رو دارید، این رو میچینید و 1 سانت از این بالا باید خالی باشه که جای دوخت سرشانه ها میشه. خب نیازی نیست. برای چی من از بالا بخار دادم؟ چون ما توی یقه های برگشتار خط شکستمون رو خط اتو نمیندازیم. ببینید بلیتی به همین تمیزی و به همین راحتی و زیبایی دوخته شد. هیچ کیستی شما توی پهلوهای بلیتی، گوشهای بلیتی نمیبینید، با اینکه بلیتی پهنی بود. خب حالا بریم سرشانه پشت و جلو رو به هم دیگه بدوزیم. شما میتونید قبلش دور تا دور این بلیتی رو حتما تمیز دوزیشو انجام بدین، یا با سردوز یا با نوار اوری. که یه پشت رو میارم رو به رو، روی این قسمت رو هم میارم. الان روی جلو و روی پشت رو به هم دیگه هستن. سرشانه ها رو فیکس میکنم. توجه کنید که از انتهای سرشانه شروع میکنیم به فیکس کردن، چون ما در قسمت جلو دیگه زاپاس دوختی نداریم. فعلا میتونید این یقه رو باز بکنید که ضخامتش توی دستتون نباشه. سرشانه ها رو به هم دیگه فیکس میکنید. قشنگ اگر که اندازه هاتون درست و دقیق باشه، وقتی که سرشانه ها رو روی همدیگه میذارید و فیکس میکنید، سرشانه جلوتون ببینید اینجا 1 سانت اضافه تر اومده. این به خاطر اینه که دیگه ما زاپاس دوخت توی قسمت جلو نداریم. خب این رو که فیکس کردم، این سمت رو هم فیکس میکنم و بعد میام سجاف رو میذارم. سجاف رو میارم در حالتی که تنه قسمت جلو به سمت من قرار داره. سجاف رو به این صورت میذارم. سجاف هم حتما باید لایی شده باشه. جوری میذارم که الان روی سجاف به سمت تنه باشه و من پشت سجاف رو ببینم.
میذارم و فیکس میکنم. کجا میذارم فیکس میکنم؟ لبه سجاف رو میذارم روی لبه سرشانه پشت. ببینید این جلویه رو میدم کنار با دستم که درگیر نشه. این دوتا رو به هم دیگه فیکس میکنم. حالا سرشانه رو میذارم و فیکس میکنم. ببینید این رو میخوابونم قشنگ سر جای خودش. این رو برمیگردونم. خیلی دقت کنید توی دوخت این سجاف. موقع دوختم حواستون باشه که بلیتی پایین رو درگیر نکنید. این سمت هم همینطور. ببینید این رو میدم کنار فعلا. قسمت جلو رو اینجا لبه سرشانه پشته. لبه سجاف رو میذارم روش. فیکسش میکنم. حالا این قسمت تنه جلو رو قشنگ سر جای خودش میذارم. این سرشانه رو میخوابونم اینجا. حرفم اینه که قسمت سجاف و قسمت تنه پشت 1 سانتیمتر اضافه تر از قسمت جلو داره. حواستون به اون 1 سانت اضافه باشه. خب میبرم پای چرخ و دوخت میزنم. دوختش رو قبلا بارها توی دوخت بلیتی ها بهتون آموزش دادم که از کجا تا کجا رو شروع میکنین به دوختن. دیگه تکراری میشه این آموزش. شما باید شروع کنین از این ابتدا به اندازه اضافه دوختتون بدوزین تا اینجایی که با دست دارم لمس میکنم برآمدگیشو و قسمت جلو تمام میشه. تا اینجا رو میدوزین. میایین هلال گردن رو به اندازه اضافه دوختتون میدوزین. حواستون هست که این سجاف درگیر نشه. دوباره تا اینجا من لمس میکنم اینجا رو. اینجا قسمت جلو سجافش تمام شده. این 1 سانتیه که اضافه است. تا اینجا سوزن رو میکنم و دوختم رو انجام میدم. این توضیحاتش بود. ولی قبلا توی آموزش دوخت بلیتی من به صورت عملی این دوخت رو بهتون آموزش دادم. لینک آموزش رو بالا قرار میدم. توی توضیحات هم این لینک رو براتون قرار میدم که دوخت این قسمت رو از روی اون آموزش ببینید که دیگه من اینجا تکرار مکررات نکنم. من دوختش رو انجام میدم و برمیگردم میام برای دوخت بقیه قسمت ها. بعد از دوخت سجاف پشت و اتوکاریش دیگه پهلوها رو میدوزید و آستین ها رو وصل میکنید و یقه آمریکایی شما، بلیتی یقه آمریکایی شما به همین زیبایی و تمیزی در میاد که مناسب انواع شومیز ها و تونیک های حالا هم تابستانه و هم پاییزه و زمستان است. اگر که برای وصل آستینتون، اگر آستینتون آستینه که باید خرد داده بشه تاج آستین، طبق آموزشی که توی ویدیوی بالا بهتون دادم میتونید تاج آستین رو خرد بدین و به تنه وصل کنین. اما برای این تونیک من از یک مدل آستین فانوسی استفاده کردم که از محل اتصالش به آرنج پیلی میخوره و زیبایی خیلی زیادی داره. اگر دوست دارین این مدل آستین فانوسی رو به تونیکتون بدوزین، منتظر آموزش جلسه بعد باشین که قرار تمام نکات علوکشی و دوخت این آستین زیبا رو بهتون آموزش بدم.